ارتش آزادی بخش ملی ایران شماره 17. شورش ادامه دارد. تنها جواب شیخ آتش. آتش شعله برکش. اکنون در میدان عمل همگان وضعیت رژیم و ضد رژیم را به چشم می‌بینند. رژیم هر روز باید برای بقا و سرنگون نشدن خود شانس بیاورد و ساز و دهل بزند. اما مردم و مقاومت ایران با بهای سنگین و خونین به جهشی عظیم و بازگشت ناپذیر دست یافتند. این بیمنامه ما در تحولات آینده است. استراتژی ظفرنمون ارتش آزادی در کانونها و محله‌ها و شهرهای شورشی محک خورد. این استراتژی اکنون در سراسر میهن شعله افکنده است. بار دیگر ثابت شد که این رژیم زبانی جز قهر و قدرت و قاطعیت نمی فهمد. باقی فریب و فسانه است. گفت آتش بی سبب نفروختم، دعوی بی معنیت را سوختم. اکنون بگذارید رژیم و همدستان هرچه می خواهند، مجاهدین و مقاومت ایران و جوانان شورشگر و اشرف نشان را به خشونت طلبی متهم کنند و روزه خشونت پرهیزی بخوانند. بار دیگر سبوی اصلاح طلبی بشکسته و پیمانی کنار آمدن با این یا آن جناح و سپاه رژیم فرو ریخته است. ریختن حاصل خونها و مقاومت تاریخی 40 ساله به حساب شاه نه فقط ضد تاریخی و ارتجاعی، بلکه آب در هاون کوبیدن است. به رژیم و هر کس که در جبهه رژیم و همسو با رژیم مدعی پایگاه مجاهدین و مقاومت ایران در داخل کشور است میگوییم اگر نمی بینید، همچنان که رئیس جمهور برگزیده این مقاومت از سالها پیش گفته است، برای ما هم یک راه پیمایی در خیابانهای تهران تأمین کنید. آخوندها مدعی‌اند که این مقاومت در داخل ایران پایگاهی ندارد. پاسخ ما این است: آزادی و امنیت اعضا و هواداران این مقاومت را تامین کنید تا یک راهپیمایی در خیابان‌های تهران برگزار کنند. آن وقت می‌بینید که چگونه سراپای رژیمتان را در می‌آوردند. اما رژیم از 30 خرداد 1360 تا امروز هرگز آزادی بیان و تظاهرات و انتخابات را بر نتابیده است. تنها جواب شیخ آتش. آتش شعله برکش. شورش ادامه دارد و این قیامی است تا پیروزی. خروشان خون شهیدان در پرتو مهرتابان مقاومت و آزادی ایران ضامن پیروزی محتوم خلق ماست.
مسعود رجوی 4 آذر 1398.